آریانا سعید هنرمند مشهور افغان بار دیگر چهره‌اش را جراحی کرد. دلیل دوری آریانا سعید از هنر موسیقی فاش شد افشای حقایق و ناگفته‌های زندگی آریانا سعید در امریکا. دلیل کارهای سیاسی آریانا سعید در امریکا چیست؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار هر یک از شما همراهان خوب کانال دنیا اینفو. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. آریانا سعید یکی از هنرمندان بی‌بدیل، نام‌آشنا و تاریخ ساز در هنر موسیقی افغانستان شهرت و محبوبیت هنری خاص دارد و از سن نوجوانی با علاقه فراوانی که داشت با هنر موسیقی آغاز کرد، اما بارها به خاطر شوهر اولش ممانعت‌هایی میشد و نمیتوانست هنر موسیقیش را پیش ببرد. اما چند می شود آریانا سعید در کشور امریکا نهاد سیاسی برای دفاع از حقوق زنان ساخته است. آریانا سعید در امریکا با فعالیت‌های سیاسیش آغاز کرده است و به همین دلیل مدت طولانی می شود کاملا از راه هنر موسیقی به دور است. بانو آریانا سعید با آسیب ساید نامزدش قرار بود تا یک ماه دیگر ازدواج کند، اما ازدواج آریانا سعید باری دیگر به دلیل نامعلومه به تعویق افتاد. آریانا سعید که لقب ملکه دلها را از طرف علاقمندان و دوستداران صدایش کسب کرده است، هنرمند خوب کشور است. همواره تلاش میکرد تا کارهای هنری خاص و تنها برای دوستداران و طرفداران صدایش بسرآید و همواره مورد حمایت و تشویق گسترده افغانها قرار میگیرد. آرزوی موفقیت، کامیابی و سعادت برای این بانوی هنرمند از بارگاه عزت لایزال تمنا داریم و در انتظار نشر تازه ترین آهنگها از بانو آریانا سعید خواهیم بود. دوستان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان آریانا سعید به اشتراک بگذارید. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. تا درودی دیگر تمام شما نازنینان را به علای منان سپرده موفق و کامیاب باشید.